تهران زرنخ. این هیلتکس است، نخی که با بکارگیری آخرین فناوری‌های جهان در شرکت تهران زرنخ تولید می شود. زندگی ماشینی این روزها منجر به بروز اختلالات زیادی در عملکرد صحیح سیستم بدن شده است. این اختلالات بعضاً باعث ایجاد درد در نقاط مختلف بدن و یا تجمع چربی و سموم در سلول‌ها می شود. الیاف پلیامید سلامتی بخش هیلتکس حاوی نانوذرات مهندسی شده است که با برخورد به گرمای خارج شده از بدن به سرعت حرارت را به پرتو فروسرخ تبدیل می کند. پرتو فروسرخ توانایی ویژه‌ای برای عبور از لایه‌های مختلف پوستی و رسیدن به جریان خون در مویرگ‌ها دارد. این پرتو پس از ورود به جریان خون تبدیل به انرژی مؤثری در مویرگ‌ها شده، باعث گشاد شدن رگ‌ها و تسهیل جریان خون می‌گردد. انرژی دریافت شده از پرتو فروسرخ با فعال شدن در سیستم سراسری بدن، سموم انباشته شده در سلول‌ها را دفع کرده، تأثیر چشمگیری در از بین بردن سلول‌های بافت چربی دارد. این فرایندی است که در نهایت منجر به افزایش سلامت عروق و تناسب اندام می شود. از دیگر مزایای استفاده از هیلتکس، افزایش گردش سراسری خون در سیستم خونرسانی بدن است. بر اثر استفاده از هیلتکس، قسمتی از حرارت خارج شده از پوست به صورت انرژی مفید به بدن بازگردانده شده و دمای کلی را افزایش می دهد. نخ سلامتی بخش هیلتکس. هیلتکس، نوید بخش سلامتی برای همگان.